خوش اومدید به شهر قدامس. بهش میگن مروارید صحرا. اینجا مهمترین شهر تمدن 4-5 هزار ساله کشور لیبیه. قبل از اینکه کنعانیان و رومیا و ایرانیا و همه بیان اینجا، تمدن آمازیغ‌ها اینجا بوده و این مهمترین شهر میراثیشونه. بریم با هم دیگه این شهر رو ببینیم. ضمناً این ولاگ دوممونه توی کشور لیبی. توی ولاگ قبلی راجع به تاریخش و جنگ داخلیش بیشتر صحبت کردیم و توی این ولاگ می‌خوایم ببریمتون رو با قدیمی‌ترین تمدن اینجا آشناتون کنیم. ضمناً دلیل این که به اینجا میگن مروارید صحرا اینه که بین این صحرای خیلی بزرگ اینجا و خشکی‌ها یهو میرسی به جایی که پر از نخل‌های سرسبز و اواسیس و آب و واحه هست و جای مهمی بوده برای گذر آدم‌ها در گذشته. من نیکا هستم. من حسین. کانال پرشن اکسپلوررز. و توی این سفر لیبی دوست عزیزمون یوشیتا هم همراهمونه. بزن بریم برای یه ماجرای دیگه در کشور لیبی، پنجمین کشورمون در این سفر خاورمیانه و آفریقای شمالی. حبیبی come to Libya. تهران مقابل قدامس. چی کار می‌کنیم؟ حالا با یوشیتا جون داریم میریم خونه سکینه صغرا، خونه بغلی که با هم بشینیم تخمه بزنیم و غیبت کنیم. یه شات بزنم، یه شات کوتاه. تکیلا تو لیبیا، کنارش هم لوبیا. بریم بالا، بیا. بهتون نشون بدم که یه ساعت کاملا انسانی و منوئل و آبی در قدیم چجوری بوده و ساعت و زمانو چجوری اندازه می‌گرفتن. عروسم تو به چیا علاقه داری؟ من به خیلی چیزا علاقه دارم. من دوستم هنگوله شما. همسی حسین. اینا حنا بردونه. میخوایم حنا بپاشیم روی میمونا. برای من برم میکروفونم زدم که اگه بلای سر اومد بتونم خبر بدم. داریم میریم تو کویر وحشی بازی. بریم وحشی بازی. وای خدا. میریم که یک روز دیگر رو در لیبی شروع کنیم. پیش به سوی گردش در شهر قدامس. ایشون هم راهنمامون هیشام هستن. How are you doing هیشام؟ الحمدلله ممنون الحمدلله. برعکس آماده این واسه داستان دوم لیبی؟ من فهمیدم که این لباسم که مراکشیه فقط تو مراکشه، اینجا نیستش، ولی لباس حسین که باز اونم از مراکش گرفته اینجا هست. پس من الان لیبیایی ام ولی نیکا مراکشیه. شما چی پوشیدی؟ ایشون مانتوی ایرانی پوشیده. با درهای مکزیکی فکر کنم. خلاصه هممون یه جورایی سعی کردیم محلی بشیم دیگه، ولی از همه محلی تر خود راهنمامونه که کت حسابی خوشگل لیبیایی پوشیده. ژاکت دوستمونم از پشم شتر با چرم. به به. این آقا منصور راهنمای محلیمونه، اینجا قراره توضیح بده برامون. They make the road between the new town and the old town because they want to keep the old town as it was in the past. Okay? In the beginning of the old town, there is a wall around. Inside the wall, 7 main doors. They close at the night. Okay? Now here at the beginning, I want to give you idea about the map of the old town because it is impossible for you to measure how it is big. Because it is impossible to see everything in one day. Because if you want to see everything, you need about 3 or 4 days if you want to see everything inside the old town. But now we will visit the important sites inside, okay? Now we have here about 2 minutes or 3 minutes to give you idea about the map. Welcome. داریم میریم داخل شهر قدیم قدامس رو ببینیم که الان دیگه شهر جدیدش مدرن ساخته شده، ولی شهر قدیم و اینجوری همچنان حفظ کردن و کاملا تفکیک شده است که بتونن اون بافت قدیمی و اینجا نگه دارن. This is the Isfelt Road and here it is the old town. Okay? I said to the beginning there is a wall around and then after you see the palm tree it means gardens to be around. Okay? Okay. They make the garden before the houses because when the wind it comes very hot, they pass the garden and they arrive to the house cold when it is too hot. The system of the life inside the old town, there is 2 tribes. The first one they called it Wazit.
It will be from here to here. Inside the first one, 4 quarters. The second one, they called it Walid, and it will be 3 quarters. این شهر قدیمی قدامس که یکی از میراث‌های تاریخی یونسکو هست، میگن که از 3000 سال پیش توش سکونت داشته، هرچند که قدیمی‌ترین رکوردی که ازش وجود داره توی نوشته‌های تاریخی رومیا هست که 2000 سال پیش بوده، ولی شواهدی وجود داره که از 3000 سال پیش اینجا سکونت داشتن، هرچند که خود راهنما میگفت بر اساس مطالعه چشمه آبی که اینجا هست میشه حتی گفت تا 4000 سال پیش بوده. به هر حال عدد دقیقش مشخص نیست، ولی این ساختار شهری که می‌بینیم مال قرون وسطا هست که بازسازی شده ساختار قدیمیشه، چون مثلا وقتی سیل و اینجور چیزا می اومده خراب می شده و دوباره می ساختنش. ولی کلا این شهر قدامس جاییه که آمازیغ‌ها و بربرها یعنی بومی‌های این ناحیه شمال آفریقا توش زندگی میکنن. در واقع نژادشون برمیگرده به قبل از اینکه عربا بیان توی این ناحیه. حالا راجع به این اقوام آمازیغ‌ها یا بربرها هم توی ولاگای مراکش و تونس کاملتر صحبت کرده بودیم. الان توی لیبی هم خب البته هستن. توی کل این ناحیه‌های شمالی قسمت صحرای بزرگ آفریقا این اقوام توی کشورهای مختلف الان پراکندن. این شهر خیلی جالبه به خاطر اینکه میتونیم ساختار قدیمی شهری این بومیا رو بیایم ببینیم. به این نخلستانای انبوه وسط بیابون که معمولا یه سرچشمه آبم نزدیکش هست میگن اویسیس. توی فارسی چی بود کلمش؟ واحه. کلمه قشنگی نیست، من همون اویسیس رو استفاده میکنم. و این شهر رو اومدن وسط اویسیس ساختن که بتونن از این ساختار طبیعی استفاده کنن برای تهویه مناسب شهر. میگفتش که این بادا میان از این باغا رد میشن و وقتی وارد شهر میشدن دیگه خنک میشده و یه سیستم تهویه طبیعی بوده توی گرمای تابستون برای شهر. این درخته رو ببینین تنش اومده از این دیواره رد شده و پیچیده. اصلا این چیز خیلی عجیبیه، خیلی جذاب بود به نظرم. بعد دیگه آخرش هم نمیدونم کجا رفته، بذار ببینیم آخرش ببینیم کجا میره. مثل که دوباره از اون ور در میاد. آره از اون ور در اومده شده ایشون و کاملا هم سالم و زنده. این درها یا دروازه‌های بزرگی که می‌بینیم کوارترها یا قسمت‌های مختلف این شهر رو از هم جدا می‌کرده و ضمناً یه نکته دیگه اینه که تا سال 1982 آدم‌ها تو همین شهر زندگی می‌کردن و دیگه یه 40 سالیه که از اینجا بردنشون توی اون شهر مدرن‌تر و خود همین راهنمای محلیمون توی همین شهر زندگی می‌کرده. این دری که میبینید در مسجدشونه توی این شهر. دقیقا کنار همین در کلی جای نشیمن وجود داره که مردم بتونن اینجا بشینن و دیگه چیکار کنن؟ منتظر بمونن تا بقیه بیان بیرون اینا نوبتشون بشه نماز بخونن. نوبتی بوده پس خیلی کوچولو بوده. این آقا ماموره اومد پلامو کشید رو سرم با خنده گفتش که بیا عکس بگیر. به به حساب کن یه دونه هم با گوشی. به very nice. In summer, the temperature, I give you example, if it is 44 is outside, inside you found it 30. Yeah, this is because the system of the construction and the material which they use it for the building. Very nice. Okay, yeah. Impressive. Yeah. What is this building? It's just a house. All the door here, it be houses. Okay, and they're still private for each family. Yeah, but the main sites, it belong to the government. I mean, squares, main road, this is belong to the government. But the houses, they still private. Oh. Okay. Now here, between 25 meter or 20, we found skylight. You know, for the window and also for the ventilation. You know, and there is system for the skylight. I mean, one of them it is for lifting the heat, and the second one for lighting the coolness. اینا رو میزنن رو درشون، معنیش اینه که صاحب خونه رفته حج. اگه نباشه یعنی نرفته حج. ولی برگردم دیگه هم میمونه دیگه.
همه بدونن که این حج رفته است حاج آقا و حاج خانومه. این خیابونایی که تا الان توش راه میرفتیم خیابون اصلی بودن، حالا خیابون فرعیشون اینجوری اینقدر تنگ میشه. نگاه من بخوام رد شم اگه یکم چاق‌تر بودم می‌مالیدم به دیوار. خیلی باحاله. واو. نه چقدر خونه توش هست هنوز. هنوز هیچکی در باز نمی‌کنه. باله. این دریه که اینجا جا کلیدیشه، ولی قبل از اینکه کلید مد بشه از اینجا دراشونو قفل میکردن با یه چیز چوبی، احتمالاً یه سیستم چوبی شبیه به اون سیستمیه که تو ولاگ قبل دیدیم. با دست باشه که دوباره قفل سیف نیستش دیگه، قفل امنیتی نیست. حالا دوباره از یکی از این حالت دروازه ماننده عبور میکنیم، میرسیم به یه کوارتر دیگه از شهر. این یکی از خونه های کوچولوشه. ببین چه نقاشی های جذابی داره روش. اینجا میشستن یا میخوابید. خیلی کوچیک بوده اتاقا. گفتش اینجا مغازه بوده. آها مغازه؟ آره. چون مغازه‌اش صندلی داشته. احتمالاً کافی شاپ بود. این تزیینات مربعی مربوط به عید مبعث روز به دنیا آمدن پیامبر و اینجا محل مهمونی و گرد همایی اون مناسبت. احتمالاً اینجا هم شب میذاشتن. پولشون رو ندادن آسفالت کرده. در تختشون رو مغازشون رو بسته. یکی آسفالت کامل شده. پلم شده. پلاک 51 پلم شده. اینجا میدون تیلوانه که تو زبان آمازیغ به معنی سایه ها هست. این ساختمونی که خیلی میراث مهمی است برای کشورشون، عکسش روی 20 دیناری هم هست. توی زمان عثمانی‌ها به عنوان ساختمون فرمانده این منطقه استفاده می‌شده. وقتی ایتالیایی‌ها اینجا رو مستعمره می‌کنن به عنوان مدرسه ازش استفاده شده، به خاطر این نوشته مدرسه تیلوان. و الان قراره که تبدیل بشه به دفتر اطلاعات توریستی این شهر که هنوز به عنوان این کاربرد باز نشده. تو ولاگ قبلی توضیح دادیم که توی کشور لیبی باید دائما 2 تا مأمور دولتی با همون باشن به خاطر مسائل امنیتی و ایشون یکیشونه. اونجا یه گنبد میبینیم، اینجا هم یه گنبد دیگه میبینیم که گفتش کاربرد اینا برای محل صوفیا هست و همچنین برای مسجد یا مدرسه قرآن هم میتونه باشه. The palm tree, there is male and female. The male, like this example, they give you pollen grain. Female, it give you dates. Oh. And there is pollination. Sometimes by the wind, sometimes by the people. Yeah. So the female gives the dates. Yeah. What does the male give? The male give you pollen grain. It's the first one to see the visitor of Iran here in Gadam. Really? In Gadams, yeah. Oh, really? Yeah. The first time? Yeah, first time for me. I don't know, maybe there's another guy, but for me it's the first time to be with the Iran groups. Oh. What do you know about the country of Iran? I have not a lot, but they are too close to the Arab language. Not language, Arab life system. Culture. The culture, yeah. The culture. And I hope to visit Iran if there is a chance. I hope you do. Yeah. As you visited here, maybe in the future, if there is a chance we will visit Iran, we will have more information about the Iran. Thank you. درباره کلمه ایران چی گفت تو زبون آمازیغ؟ داشت میگفتش که ایری یعنی ستاره تو زبانشون و ایران یعنی ستاره ها. خلاصه یعنی کشور ما به معنی ستاره ها میشه برای زبانشون. این آقا الان داره میگه که یکی از جاهایی که میشه اصیل ترین فرهنگ لیبیایی یا حتی اصیل تر از اون بومیای قدیمی لیبی رو تجربه کرد همین شهر قدامسه. Materia, it is from Gadames. The people which they live inside, they are Gadames. And it is completely, they have all the facilities, which is very important to the life, it's here inside. Everything.
There is water, there is a facility, there is houses, room, gardens, water, everything. It give you all the things which it is very important to the life here. And it is Ghadames city. This is one of the city, if you want to see something, it is Libyan pure. Yeah, Ghadames. Okay. And I am sure you will be, it's the same, my opinion, in the end of your trip here inside the old town. یه در خیلی قدیمی اوریجینال مال دوران قرون وسطا. الان رسیدیم به کوارتر فرفره یا فرفره که توی میدون اصلیش هستیم و هر کدوم از این کوارترها میدون اصلیشون یه دونه مسجد داره. اینم باز دوباره نشیمن برای آدما که بتونن منتظر نوبتشون بشن. اینجا مسجد و مدرسه قرآن هم بوده. من دارم سکریتون رو اذیت میکنم. چرا اذیت میکنی؟ خاطری که خیلی آدم بازیگوشه با نمکی. اینم سالونیه که توش مراسم‌های بزرگ مثل عروسی اتفاق میافته. ببینید چقدر قشنگ دور تا دورش رو نقاشی کردن. اونجا هم یه سری سبک‌های مختلف گچکاری رو می‌بینیم روی دیوار. اینم یوشیتا در حال تولید محتوا. دستا رو ببینیم بالا. کف مرتب ملت زدن. سلام علیکم. و علیکم السلام. مرحبا مرحبا. استیدیم به مخهی توچدا توگادا. اینم از تاب عجیب غریبشون که فقط سر می‌خوره. خیلی بده تابش. تاب مناطق صعب العبور. بریم منزل داندو یونس. کافی شاپش ببین چقدر بانمکه. کاملا یک کافی شاپ سنتی قدمس رو می‌بینید. اینجا هم چشمه اصلی شهره که بهش میگن قلب قدامس، ولی الان دیگه آبش آب چشمه اصلی نیست. این قسمت از بیابون الان آب نداره، به خاطر همین آبو از دریاچه‌های اطراف از کانال‌های زیرزمینی رسوندن به اینجا. یوشیتا استعداد فریستایل، رپ فریستایل داره. یه دور برو برامون. یه شات بزنم، یه شات کوتاه. تکیلا تو لیبیا، کنارش هم لوبیا. بریم بالا بیا. باریکلا. اصلا کلا تمام
مدالای فریستایل رو تقدیم تو باید کرد. به قادامس مروارید صحرا میگن، افسانه گم شده هم میگن. جای خیلی مهمی بوده توی گذشته، جایی بوده که توی مسیر کسایی بوده که از همه جای آفریقا می اومدن و از اینجا رد میشدن برای تجارت یا برای مهاجرت، از تیمبوکتو گرفته تا تونس و الجزایر. جایی بوده که وسط صحرا و خشکی خیلی زیاد یهو میرسیدی به این واحه یا اواسیس که به خاطر این بهش مروارید صحرا میگفتن. خیلی لوکیشن مهمی بوده و حتی یه فیلمی هم سوفیا لورن در گذشته در مورد قادامس درست کرده که اسمشو حسین میذاره اینجا. این آقا برامون خورما گرفته آورده. شکرا. شکرا. No, not China, Japan. یوشیتا اسمش شبیه ژاپنی هست، اینا داشتن برای خودشون میگفتن و خندیدن. اینجا میدون اصلی شهر، این میدون بزرگی که میبینید. اون طرف هم دوباره وارد قلمرو یه قبیله دیگه میشیم که اون طرحهای خوشگل قرمز و اینجا هم داره. اینجا یکی از چاهایی هست که از اون کانالایی که از چشمه اصلی وارد شهر میشه ازش آب برداشت و اینم دستگاهی که باش آب میگیرن. برامون هم توضیح داد، یه سیستم پیچیده جالبی داشت که این آب چجوری میره از اینجا در میاد خالی میشه، باش زمان میگرفتن و اینجور چیزا. خب بهتون نشون بدم که یه ساعت کاملا انسانی و منوئل و آبی در قدیم چجوری بوده و ساعت و زمانو چجوری اندازه میگرفتن. 2 نفر آدم شبانه روز 24 ساعته اینجا بودن و از این کانال آب، از چاه، یه ظرف آب در می آوردن، اینجا آویزون میکردن به یه جوری که آبش کم بشه. هر یه بار که این سطح خالی می شده 3 دقیقه بوده و روی این برگا یه گره می زدن. هر بار که این برگ پر می شده نیم ساعت بوده و یه برگ جدید برمی داشتن و همین جوری کل روز زمان رو اندازه گیری میکردن که بدونن زمان نماز که هست و غروب که هست و همه اینا. اینجا قدیمی ترین مسجد شهره، بهش هم میگن جامع العتیق، مسجد عتیقه. سال 44 هجری 664 میلادی ساخته شده. Oh, that's for نسا. اینجا نمیشه مسئله نسای قرتی پریدم. حرام. داره نه راجع به ما نه. نه نوری نه. دستشویه واقعا الان؟ نمازخونه است. نمازخونه است. اوکی. آره. اونم میگه نوری لا. جلوشو گرفتم نیاد. نوری. حرامه بیا بیرون. اوکی ما. چی میبینی؟ سواتا. برای وضوعه؟ فور وضو؟ اینجا هم باز دوباره آب داره. کلا این کانالای آبی زیرزمینیش به کل شهر میرسه. وارد قسمت زیرزمینی شهر میشیم که یه لول پایین تره.
اینجا همینجوری شبکه‌ای از کوچه‌های فرعی وجود داره و این آقای راهنمامون میگه که اگه بخوای کل قدمسو بگردی قطعا باید یه 4 روزی بیای اینجا برای خودت همینجوری قدم بزنی. Okay, now this is one of the typical house here in Gardens. Okay, this is the first floor. It is the coldest place in the house. Coldest. Coldest. It's very cold, you know. And also to have siesta, this room. Okay, this is a few of the handicrafts. This is the oldest, and this is the new handicrafts. گوشواره یوشیتا رو دوستان پیدا کرد. میگه کنار اون دمپایی بذار. I know. الان اومدیم داخل یکی از این خونه ها. ببینید چقدر رنگ و لعاب قشنگی داره. اولا که باید کفشامون رو در بیاریم، بعد بشینیم اینجا، احتمالاً برامون چای مایی میارن و آره امیدوارم بیارن چون خیلی سرد بود. نگاه توی دیوارشون هم آینه گذاشتن. منو میتونید ببینید در این آینه. یه توضیحاتی در مورد این تزیینات و ساختار و کاربردهای قسمت‌های مختلف این خونه که این آقا برامون توضیح داد راهنمامون اینجا میخوام بازگو کنم. اول از همه این اتاقی که اینجا هست کلاً فقط 2 بار تو کل زندگیشون کاربرد داشته. اول زمان آشنایی عروس و دوماد توی این اتاق اتفاق میافتاده و همچنین موقعی که شوهر میمرده، اگر که مرزودتر از زن میمرده، زنه میره میشینه تو این اتاقه و همه میان اینجا بهش تسلیت میگن. ازشم پرسیدم یعنی کل این فضا همینجوری هدر رفته، فقط همین یک کاربرد داره؟ گفت آره. اتاقای دیگه که این دور و بر هست همینجوری کلی اتاقای مختلف وجود داره که اتاق خواب بوده در واقع. این فضای عمومی که اینجا هست برای ناهار خوردن و ایناست. کلا مثل اینکه خانواده‌های خیلی پر جمعیتی بودن چون کلی اتاقای مختلف داشته، بعدم اینجا دور هم جمع می‌شدن. تزیینات گفت تمامش تزییناتو زنا انجام میدادن. یکی از ویژگی‌های تزییناتش اینه که آینه زیاد داره، به خاطر اینکه یه منبع نور فقط اون بالا هست. برای اینکه این نور خوب پخش بشه تو خونه کلا آینه کاری زیاد می‌کردن توی اتاق، مثلا اون طرف می‌تونی ببینید نیکا. و گفتش که کلا موقعی که یه تازه عروس و دوماد وارد یه همچین خونه‌ای می‌شدن، خونه خالی بوده و وظیفه زن بوده که بیاد کلا این خونه رو تزیین کنه. اون طبقه بالا آشپزخونه اونجاست، به خاطر اینکه دود باید بره بیرون، برای اینکه دود وارد فضای اصلی خونه نشه دیگه. طبقه بالا از همونجا مستقیم میره بیرون. اون 2 تا کلاه شلوغه هم کاربردشون اینه که توش حنا بریزن برای حنا بندون. کلا این سبک خونه مال زمان اسلامیه اینجاست دیگه، یعنی قبلا گفتیم این تمدنی که الان توشیم خیلی قدیمیه، ولی خب این سبک خونه و سنتاشون و اینا خیلیش مال زمان اسلامی، مخصوصا مثلا 100-200 سال اخیره. چیزی که گفتیم بود که زنها اجازه نداشتن هر ساعتی برن بیرون، فقط زمان نماز که همه مردا توی مسجد بودن. وقتی که همه مردا داخل مسجدن تازه زنها میتونستن بیان عبور و مرور کنن و مثلا برن مسجد. تو زمانهای خیلی خاصی زنها میتونستن بیان بیرون که خیلی دیده نشن توسط مردا. منتها روی پشت بوم اجازه داشتن زنها برن و از روی پشت بوم با هم دیگه معاشرت کنن. به خاطر همین یه بخشی از خونه روی پشت بومه و مخصوص معاشرت زناست. Your head, please. This is the kitchen. This is for cooking. And this is it is amphora upside down. You know, and it will be full by the salt and the sand, because sand and the salt, it will be very hot for a long time. It keep the heat. Okay. Yeah. And this is an oven for making bread. Different types of bread. And this is the small cask, you see. It will be sure that it is a kitchen. Okay.
This is easy for sleeping in summer at the night, Mhm. and also to have a lunch in winter, آه. which is very warm, and they have a seat here to eat the lunch. This is the third floor, and now we are climbed to the fourth floor, which it's not in the past. It's not allowed for the men to be in the fourth floor. آه. این قسمت مخصوص زناشه. ببخشید. ویو خوب داشتم. من نظر خوب از بالا میدیدم. And do you see that the garden to be around? As you اوه. see, yeah. منظر خوبه واسه خانوما بوده. می‌بینی چه باحاله، پشت بونای مختلف به هم دیگه وصلن. زنا میتونن بیان این بالا برای خودشون جمع شن و صحبت کنن. حالا با یوشیتا جون داریم میریم خونه سکینه صغرا، خونه بغلی که با هم بشینیم تخمه بزنیم و غیبت کنیم. سکینه صغرامون. اتفاقا تخمه هم دستشه. نگاه کن تخمه هم داره. خورده. غیبتاشو کرده و برای ما چیزی نداشته. فقط این صحنه که مامورای زحمتکش کشور دارن برامون لباس تنمون میکنن. شنل قرمزی شده. این نوری مرد از خنده واسه. حالا این آقایی که بیشتر بلده اومد که درست انجامش بده. I said turn, not spin. Touch. انگلیسیش خوبه با انقدر دیتیل مثلا آره. ترن آره. ايوه. عرفت نادين تعال. حاجه من سلام. ايه انت على شو اسمها؟ حاجه پارچه. نحن في عام 3000 ولا؟ شبیه سزار شدی بیشتر. Now or from behind to your head, yeah. Huh? Yeah, like that, yeah. حالا تازه شبیه. How about my hand? Yeah, no, Sorry. your hand under, yeah. No, not like that. Yeah. Raise your left hand, yeah. Raise your left hand. Yeah, and yeah, like that. این چادر. Yeah. And the other one in your hand. No, raise your right hand. Yeah, like that. چقدر سخته. Okay. نه؟ Yeah. دوری you don't know at all. اینم خواهر خدیجه. Right hand. خدیجه به به. همه خدیجه. Let's try. رقیه این رقیه دوست داره. بریم؟ آره. عروسی حسین. هل کنن. خدیجه بندریا. حالا من و نیکا قراره بشیم عروس و دوماد قدامسی که البته چون لباس عروس نداشت نیکا لباس خواهر عروس رو پوشید، ولی قراره بریم توی این اتاقی که تنها کاربردش آشنایی عروس و دوماده و هم دیگه آشنا بشیم. بریم آشنا شیم. مثلا نمیشناسم. مردم اینم خواهر عروس در نقش عروس. اسم منو چی میذاری؟ تو که خدیجه بودی؟ منم رقیه. رقیه. آقا ببینید این دوماد مثلا به خاطر منگولاش من عاشق خودش کرده ها. حالا من میخوام بریم تو منگولی. بریم ما هم آشنا بشیم.
شما نیاین ولی شما نیاین به خاطر که میخوایم آشنا بشیم. با شما که نمیخوایم آشنا بشیم، با هم میخوایم. خب عروسم تو به چیا علاقه داری؟ من به خیلی چیزا علاقه دارم، مخصوصا منگوله شما. ببخشید آقای داماد، عروس قصد ادامه تحصیل دارن. اشکال نداره، من میذارم به رو پشت بوم ادامه تحصیل بده. آی مرسی. پشت بوم برام تخمه آفتابگردونم میگیری؟ آره و سکینه و خدیجه همسایه ها به تخم و آفتابگردون همه چی میدن. مرسی. با اجازه مادر و پدر و بزرگا. بله. مبارکه اومدن تو زندگی مبارکه. اینم گیومه، گیوه خوشگله گوگلی بوگلی. منگوله هم داره ستا. اینم منگوله داره. نگاه منگولاشو تازه دیدم. هی میفته حجابم. خواهرم حجابت رو خودشون اینجوری میذارن. Yeah, I like this. This is the traditional way. Yeah, this is traditional. Yeah. این هم لباس جدید من که حواس کردم. بندره چی؟ دختره بندر. عروسی حسینه. اینا حنا بندونه. میخوایم حنا بپاشیم روی مهمونا. دومات باید برقصه. ایشالا مبارکش با. از عروسش نترسه. ایشالا مبارکش با. 1 سال بعد بچه چقدر گوگوله. بچه‌مون اومده. اوه قربونش بره بابایی. بابایی. غذا رو هم همینجا برامون آماده کردن. سلام علیکم. سلام ورحمة الله. كيف الحال؟ كويس. Good. بفرمایید ناهار در شهر قدیم قدامس. نگاه کنین اینجا برامون کوسکوس گذاشتن با گوشت و حالا سالاد و سوپ عدس. چقدر مفصل غذا، چقدر گوشت داره. شراب بدون الکل اندی هم اینجا داریم. اندی شراب انگور زده. به نوش جان. گشت و گذارمون تو شهر قدیم شروع شد. حالا اومدیم یه قدم ریزی توی قسمت مدرن و جدید شهر بزنیم که سکنه اون شهر رو آوردن دیگه توی این قسمت جدیدش ساکن کردن. کلا اینجا توی کشور لیبی به خاطر اینکه زیربنای توریستی زیاد نیست، توریست کم داره، اینجوری نیست که در طول روز کلی برنامه باشه، کلی کار باشه برای انجام بدی، بازاری باشه که همه ساعت‌ها شلوغ پلوغه. واسه همین از الان تا برنامه بعدیمون که ساعت 4:30 عصر شروع میشه فعلا کار خاصی نداریم بکنیم. گفتش بریم هتل یه 2 ساعت استراحت کنیم، گفتیم حالا یه چرخی توی شهر جدیدم بزنیم. اینم مسجد بزرگ شهر جدیدش. این الان گفت سورپرایز برامون اینا رو از ماشینش در آورد. قراره که تو شن بوردینگ کنیم. بچه آماده این یا نه؟ ماشین رو عوض کردیم با این دوستمون اسمش آشور، اهل همینجاست. داریم میریم تو کویر وحشی بازی. بریم وحشی بازی. وای خدا. ای وای. وای اینه تو بازی الان میاد تو سرمون. خیلی ترسناکه. آخ من دارم سکته میکنم. جام خوبه. میتونیم عوض کنیم بعدا. یا قبر بچه سرتون کمربند ببندین بچه، کمربند. وای هشام هشام از اون دور منتظره. یا ابوالفرز
بچه ما الان تنها موندیم بالای این تپه های شنی. یه دست مامورا هم به همون نمیرسه. تمام. اوه ببین الان این اینجوری داشت ما رو میبرد. واه چقدر خفن رفت. فروکس هم آورد راهنمامون و مامورمونو وسط بر و بیابون خودمونیم و خودمون و مامور. کیف حالک مامور؟ الحمدلله مامور. کیف حالک؟ Doing good. Doing good. She's doing good. What do you say? Are you going to miss us when we leave? Are you going to miss us? What do you miss us? Miss. You will miss us? Miss him. You, us. Yeah, of course, yeah. نوری؟ سنين. صغيرة ولا؟ يو دريا مش نير. از همین جایی که وایسادیم هم تونس رو از اون سمت میتونیم ببینیم و هم الجزایر از این سمت. این تخت اسکی تو شنش اونقدر ایمن نیست مثل این که بخوایم ببینیم کی جرأت میکنه اول بره. ما اومدیم سوارشیم دیدیم مثلا شکسته. خب خودمون که سوار نمیشیم. تو دبی قبلا سوار شده بودیم. خیلی هم کیف داد ولی اینجوری نبود که شکسته باشه. نه امنه. حالا ببینیم کلش میشکنه یا دستش میشکنه یا پاش میشکنه. والله ما يصير له حاجه يا رجل. Nuri, we need you. Don't. Yeah. So you're gonna lose your head or your hand or your feet. دور از جو. Legs. ای وای فرستاده. Bye Nuri. See you in heaven. همین. Okay. ایوه نوری. میخوام از نوری بپرسم حال داد بهش یا نه. کیف حالا که هم حال و ایناست. حالا کبیره؟ مني. شنقاك ولا كبيرة؟ حالا کبیره. من امتحان میکنم. حالا کبیره. شادم منم. I will try. استهوله. استهوله. نو حال؟ حال؟ نو حال. يوهان. کیف داد یا حال داد؟ کیف داد یا حال داد؟ کیف حالک. I'm English. Was it good? Was it good? Yeah, maybe good. Maybe. No problem so much. حالا قراره من برم میکروفونم زدم که اگه بلای سر اومد بتونم خبر بدم. نمیشه برای بالا اومدنم با همین ریام موتور نداره روش. به نظرم به دردسر بالا اومدنش اصلا نمیارزه. چون که هی پا میره پایین، هرچی انرژی صرف میکنی هدر میره. من گفتم یکم از دستام هم کمک بگیرم حداقل. بای. چه خوبه. See you tomorrow. Wow, right. وسط صحرای بزرگ آفریقا نشستیم منتظریم که غروب بشه. و یه نکته که راجع به این کشور لیبی هست اینه که اینجا خیلی کشور بزرگیه، یعنی بعد از عربستان دومین کشور بزرگ عربیه و تقریبا هم اندازه ایرانه، یک کوچولو بزرگتر.
ولی 90% مساحتش کویر و صحرا و ایناست و بخشی که میشه توش سکونت داشت بخش کوچیکی از این کشوره. مستقیم داره میاد رو من. ای وای پشم. نزدیک بود نگاه رو از دست بده. یه کوچولو اومده بود این ورتر در حد 1 سانتیمتر من زیر شده بودم این وسط. عجب غروبیه ولی. اینم از غروب که به پایان رسید و آسمون داره رنگ خوشگل خودش رو به خودش میگیره. این دفعه نیکا اومد جلو نشست که بتونه وحشی بازی از جلو تجربه کنه. فقط این نیستش که اون چوب اسکیش خراب باشه، اینم کار نمیکنه. چرا کار میکنه؟ نه قفله. برای من کار میکنه. اگه هلو گذاشته برامون. یه آدم غیر معروف زنگ زده به این رانندمون. اگه گفتین غیر معروف یعنی چی؟ آشور پلاک ماشینش مافیاه. نیکا رو با مافیا فرستادیم بره هتل. مافیا رفتم. خدا حافظ شما. بای. حالا آخر شب اومدیم قدم بزنیم یه سری محلی‌ها رو ببینیم آخر شب اینجا چی کار میکنن. نه بچه‌ها دارن فوتبال دستی بازی میکنن. یادم رفت بگم من بازی خیلی خوب نیست. من ایران بازی میکنه با لیبی. تهران مقابل قدم است. ببینیم که چی کار میکنن این بازی کنن. دفاع میکنه این شیرزن ایرانی. واه گزارش. و این دروازه باز نمیشه. باریکلا. حسین میره که سوراخ کنه دروازه لیبی رو. رفتم ایران.
Messi, mia moglie. Ronaldo. Ronaldo. Fisca Borsa, fisca Catalonia. Ronaldo. چرا با دست ثابت میکنه؟ Good, Brahim. هذه في اشبحش. اشبحش فيش اشبح. دانجرس. و گل دوم برای تیم ایران. تمام شد توپا. Ronaldo, you like Ronaldo? Who was Ronaldo? شي مين عبد الله الزراق عبد الله زروق اسمك عبد الله الزراق Noranjo. آها باریکلا رونالدو. السلام عليكم كيف حالك؟ Who plays? قلت كنت ألعب Oh, they're playing. با هم بازی فوتبال بازی میکنن. What's your name? My name is Dou. Dou? Mia Iran. Very good. Very good. Libya very good. Thank you. Very good. What's your name? Qais. My name Qais. Nice to meet you, Qais. Your name? Alan? Ahmed. أهلين welcome Oh, it means welcome. Okay. أهلا. Hussein. Bye. Salam alaikum. Salam الله. How are you? Good. How are you? You speak English? So. Nice. Wow, this looks nice. حالا اومدیم تو این کافه نشستیم یه قهوه چایی بزنیم. من چای زنجبیل گرفتم. نوری ده اسپسیال اسپسیال؟ اوه خیلی اسپسیال. تو چی گرفتی؟ نوری چی گرفته؟ اینا همونو گرفت بعد همش زد شد این گفت خیلی هم خوشمزه است و شکرم داره. یه شیرینی میرینی هم داریم. بعدش هم میخوایم بریم شام. این هم شام امشب ما دیگه گفتیم امشب سبک بگیریم یه پیتزا گرفتیم 3 نفری بزنیم. آره خیلی خوردیم برای نهار. مثلا من دیگه امروز دیگه مسیر برگشتمون به پایتخت رو شروع کردیم ولی این دفعه مسیرمون فرق میکنه با مسیری که اومدیم و چند تا جای جدید دیگر هم توی مسیر قراره ببینیم که میذاریمش توی ولاگ بعدی. اگه تا اینجای ولاگو دوست داشتید با یه لایک بهمون انرژی بدین و سابسکرایب کنید که ولاگ بعدی رو هم از دست ندید. با ما همراه باشید در ولاگ‌های بعدی با ماجراهای جدیدی در کشور لیبی. تا ولاگ بعد بدرود.